خب امروز میخوام 20 تا تکنیک نقاشی رو خیلی ساده، کوتاه و خلاصه بهتون توضیح بدم و ابزار مورد نیاز هر تکنیک رو هم بهتون بگم. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. توی کانالم چند تا ویدیو دارم مخصوص دوستان مبتدی که توی یکیش توضیح دادم که چطور اصلا نقاشی رو شروع بکنیم. توی یه ویدیو دیگه یه توضیح کلی و خلاصه راجع به سبک‌های هنری دادم و توی یه ویدیو هم گفتم که هنرمندان تازه کار معمولاً چه اشتباهاتی رو توی زمینه نقاشی میکنن. توی این ویدیو هم همونطور که گفتم میخوام 20 تا تکنیک نقاشی رو خیلی خلاصه بهتون توضیح بدم برای اون دوستانی که تازه میخوان وارد در واقع دنیای نقاشی بشن و خیلی براشون گیج و مبهمه که اصلا چی رو باید شروع بکنن. بهتره که یه اطلاعات کلی داشته باشن. تکنیک ها خیلی بیشتر از این هم هستا. من حالا اینه که دیگه فکر میکردم خیلی متداوله و بیشتر به گوشتون خورده رو انتخاب کردم که توضیح بدم، شما باهاش آشنا بشین که حدوداً بدونین چه تکنیک هایی توی زمینه نقاشی موجوده که اگه خوشتون اومد دیگه وارد دنیاش بشین و برین خودتون رو بهتر بکنین و دیگه شروع بکنین به کار کردن. پس با من همراه باشین. یکی از قدیمی ترین و متداول ترین تکنیک های نقاشی که خیلی هم به گوشتون خورده تکنیک رنگ روغن هستش که اکثر هنرمندان جهان این تکنیک رو کار کردن و خیلی محبوبه بین هنرمندان. این رنگ بر پایه روغن هستش و باعث میشه که خیلی دیر خشک بشه و این به ما کمک میکنه که ما بتونیم مدت طولانی تری روی نقاشی کار کنیم و روی جزئیات نقاشی بتونیم زمان بذاریم و این دیر خشک شدن یه قابلیتیه که خیلی از آدم‌ها، هنرمندان و دوستان این ویژگی رو دوست دارن در واقع و باعث میشه که این تکنیک رو انتخاب بکنن. ابزار رو هم براتون می‌نویسم که اگه خواستین یادداشت بکنین یا از روش اسکرین شات بگیرین. تکنیک بعدی تکنیک اکریلیک هستش که بین هنرمندان خیلی محبوبه و دوستش دارن. اگر که شما هم از اون دسته از دوستانی هستین که یه خورده عجله دارین و دوست دارین که نتیجه کار رو سریعتر ببینین، این تکنیک خیلی براتون میتونه خوب باشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه رنگ اکریلیک بر پایه آبه و خیلی زود خشک میشه و در مقابل آب هم مقاومه. این زود خشک شدنش باعث میشه که آدم دستش باز باشه که سریع کار رو جمع بکنه و تموم بکنه یا روش تغییراتی که میخواد رو دوباره انجام بده یا لایه‌های دیگر رو کار بکنه. برای همین خیلی محبوبه بین هنرمندان و ویژگی دیگه هم که داره با مدیوم های مختلفی میتونه ترکیب بشه و خروجی های متفاوتی رو به ما بده. خب تکنیک بعدیمون تکنیک آبرنگ هستش. آبرنگ ها رنگ های شفافی هستن که حلال در آبن. این تکنیک بازی بین رنگ و آب هستش و روی مقواهای مخصوص هم این نقاشی و تکنیک انجام میشه. ویژگی اصلیشون هم در واقع همین شفافیت و سبکی و سیال بودن رنگ روی بستر نقاشی ما هستش که باعث میشه خروجی خیلی جذابی رو به ما بده و هنرمندان زیادی رو جذب خودش بکنه. تکنیک بعدیمون تکنیک گواش هستش که لحاظ ساختاری خیلی مشابه آبرنگ و حلال در آبه. از یه نظرایی هم شبیه اکریلیک، لحاظ لایه گذاری و پوشانندگی به نظر من شبیه اکریلیکه. تفاوتش نسبت به آبرنگ اینه که رنگ ها ضخیم‌تر و مات‌ترن و وقتی خشک میشن اون شفافیتشون رو در واقع از دست میدن. ولی گواش هم بین خیلی از هنرمندان طرفدار خودش رو داره و مخصوصا توی زمینه‌های تصویرسازی هم خیلی از گواش استفاده میکنن.
بعدیمون تکنیک مداد رنگی هستش. از کودکی تا به امروز فکر کنم اولین چیزی که به ذهن هممون میاد از نقاشی مداد رنگی باشه. این تکنیک برای کشیدن نقاشی با جزئیات بالا خیلی استفاده میشه. از لایه‌بندی‌های بیشتری میشه توی این تکنیک استفاده کرد و انواع و اقسامش هم توی بازار موجوده. از مداد رنگی معمولی، پاستلی، آبرنگی، متالیک، تنوعش توی بازار خیلی زیاده. تکنیک بعدی ما تکنیک پاستل ها هستن که الان میتونیم به دو دستشون اشاره کنیم، مثل پاستل های گچی و پاستل های روغنی. پاستل ها رنگدانه های خیلی فشرده ای هستن که بافتای مخملی و نرم به ما میدن، مثل گچ هستن در واقع. خیلی بافت نرم و لطیفی به ما میدن و ما خیلی قدرت محو کردن و ترکیب رنگ ها رو توی این تکنیک میتونیم داشته باشیم. پاستل های روغنی یا مداد شمعی ها هم خیلی طرفدارای مخصوص به خودش رو داره، به خاطر اینکه هم خیلی رنگ های زنده ای داره، هم ایجاد بافت های قشنگی روی سطح نقاشی برای ما میکنه، هم اگه بهش حرارت بدیم یه بافت ها و ترکیبات خیلی قشنگی رو تو خروجی کار به ما میده. خلاصه که هم پاستل های گچی هم پاستل های روغنی طرفدارای خیلی زیادی رو بین هنرمندان داره. تکنیک بعدیمون تکنیک جوهر هستش. توی نقاشی با جوهر هدف ایجاد طرح‌های ظریف و خطوط دقیق و سایه‌زنی هاست و به علت شفافیت و سیال بودن این تکنیک خیلی مورد توجه هنرمندانه. تکنیک اسپری هستش. توی نقاشی با اسپری ما در واقع به سطوح یک نواخت و یک دست میرسیم و توی بعضی جاها به بافت میرسیم. واسه همین مخصوصا توی تکنیک گرافیتی خیلی کار با اسپری مورد توجهه و بیشتر هم توی سطوح وسیع‌تر و سطوح بزرگتر با اسپری کار میشه و سرعت عمل ما در واقع توی کار با اسپری خیلی بالاتر هستش. پس این هم یکی از تکنیک هایی هستش که برای اون کسایی که مخصوصا میخوان سرعت عمل بیشتری توی کار داشته باشن و رنگ های یک نواخته و یک دستری داشته باشن خیلی مورد توجهه. تکنیک بعدیمون تکنیک سیاه قلم هستش. اگه بخوام خیلی ساده و خلاصه این تکنیک رو توضیح بدم، تکنیکیه که تو اون طیف‌های خاکستری و مشکی توی اثر هنری در واقع اجرا میشه. عمدتاً توی پورتره ها و طرح‌های واقع گرایانه خیلی بیشتر ما میبینیم این تکنیک رو و ابزاری هم که توی این تکنیک استفاده میشه عمدتاً زغال، مداد گرافیتی و کنته هستش و برای سایه زنی هم میشه از ابزارهای سایه زنی یا حتی دست یا محوکن استفاده کرد. برای قسمت‌های نورپردازیش هم از پاک‌کن‌های مدادی یا برقی میشه استفاده کرد. این هم خیلی تکنیک جالبیه و کلی طرفدار داره برای خودش. خب تکنیک بعدیمون تکنیک خودکار هستش. توی تکنیک نقاشی با خودکار به خاطر این ساده بودن و کارآمد بودنش خیلی مورد توجهه، مخصوصا که ابزارش خیلی ساده و در دسترسه و خیلی میتونین نقاشی‌های زیبا و خلاقانه‌ای رو با هم یه دونه خودکار بکشین. تکنیک بعدیمون تکنیک کلاژ هستش. خیلی تکنیک جذابیه چون شما با قرار دادن المان‌های مختلف کنار هم، از جمله کاغذها، بریده عکس‌های مجلات و جاجاهای مختلف، روبان‌ها، رنگ‌ها و خیلی گذاشتن این چیزهای مختلف کنار هم میتونین به یک اثر واحد در واقع برسین. مهم اینه که یک ترکیب بندی زیبا با المان‌های مختلفی که از جاهای مختلف در واقع انتخاب میکنید کنار همدیگه ایجاد بکنید. این تکنیک هم بین هنرمندان خیلی طرفدار داره. تکنیک
بعدیمون تکنیک تکسچر هستش. توی نقاشی با تکسچر ما در واقع بافت‌های برجسته و سه‌بعدی روی سطح کارمون ایجاد می‌کنیم و به کارمون عمق و بعد میدیم. توی تابلوهای مدرن و انتزاعی خیلی استفاده میشه و خیلی طرفداران مخصوص به خودش رو داره. تکنیک بعدیمون تکنیک پورینگ یا فلوید آرت هستش که با ریختن رنگ روی بوم یا بستر نقاشیمون میتونیم به جلوه‌های انتزاعی خیلی قشنگی دست پیدا بکنیم. این تکنیک بین هنرمندان خیلی محبوبه و طرفدارای خیلی زیادی رو به خودش جذب کرده. تکنیک بعدیمون تکنیک میکس مدیا هستش که به معنی ترکیب دو یا چند تکنیک و ماده مختلف توی یک اثر هنریه. توی این تکنیک هنرمند با ابزار و مواد مختلفی که توی اثر استفاده میکنه ایجاد عمق و بافت و طرح‌های مختلف میکنه توی اون اثر هنریش. ترکیب‌هایی مثل کلاژ، بافت، رنگ، عکس در واقع با المان‌های مختلف، با بافت‌ها و متریال‌های مختلفی که با همدیگه ادغام میکنه و ترکیب میکنه یک اثر جذاب و هنری رو خلق میکنه. تکنیک بعدیمون نقاشی روی شیشه است که با رنگ ویترای ما این نقاشی رو انجام میدیم. روی پنجره ها، شیشه ها، آینه ها، ظروف شیشه‌ای، ظروف دکوراتیو، روی خیلی جاها شما میتونین با رنگ ویترای کار بکنین و یه نتیجه خیلی زیبا رو با این تکنیک به دست بیارین. تکنیک بعدیمون تکنیک پارچه هستش، نقاشی روی پارچه که اونم خیلی طرفدارهای مخصوص به خودش رو داره. نقاشی روی لباس، کیف، کفش، پرده و هر آنچه که شما فکرش رو بکنید با رنگ‌های مخصوص پارچه میتونید این نقاشی‌ها رو انجام بدین و خوبیش اینه که ضد آب میشه و دیگه بافت پارچه از بین نمیره و میتونید با رنگ‌های مخصوص به پارچه نقاشی‌های خیلی زیبایی رو به این صورت خلق بکنید. تکنیک بعدیمون تکنیک ایربراش هستش. یه تکنیک خیلی جذاب و کاربردیه که توش رنگ توسط فشار هوا از طریق ایربراش روی سطح پاشیده میشه و خیلی رنگ‌های نرم و لطیفی در واقع روی سطح کارتون ایجاد میکنه و به خاطر همین ویژگی خیلی طرفداران زیادی داره توی قسمت‌های مختلف، از نقاشی بگیر تا طراحی خودرو، کیک پزی، ناخن، نقاشی روی دیوار. خیلی از این تکنیک استفاده میکنن. تکنیک بعدیمون تکنیک اسکراچ بورد یا خراشاندن سطح هستش که توی این تکنیک هنرمند با خراش دادن سطح مورد نظرش اون طرحی که میخواد رو میتونه ایجاد بکنه. معمولا روی سطح اسکراچ بورد یک لایه جوهر یا رنگ تیره پوشیده شده که با ابزارهای تیز و مخصوص روی این لایه رو خراش میدن و اون لایه تیره برداشته میشه و رنگ‌های روشن زیر نمایان میشه و در نهایت با خراش‌هایی که داده میشه اون تصویر و نقاشی زیبا خلق میشه که یک تکنیک خیلی جذابه به نظر من. خب تکنیک بعدیمون تکنیک دیجیتال هست یا همون نقاشی دیجیتال که دیگه از این دنیای کار با دست خارج میشه و توسط نرم افزارهای دیجیتالی با ابزارهای دیجیتالی انجام میشه و دیگه شما نقاشیاتون و هنرتون رو توسط این نرم افزارها و این ابزارها میتونین انجام بدین. خب تکنیک بعدیمون تکنیک چاپ هستش که یک دایره وسیعی رو به خودش اختصاص میده. تکنیک چاپ و نقاشی های چاپی در واقع تکنیک هایی هستن که توسط اونها طرح روی سطح منتقل میشه و توسط ابزارهای مختلف روی کاغذ، بوم، پارچه و سطوح مختلف این چاپ انجام میشه. در هنر مدرن و سنتی خیلی از تکنیک چاپ استفاده میشه و از طریق این تکنیک میتونیم به نسخه های متعددی هم در واقع
دست پیدا بکنیم و تعداد زیادی رو اجرا بکنیم از طریق تکنیک چاپ. از لحاظ تنوع هم که چاپ خیلی تنوع داره، از چاپ چوب بگیر تا لینو، تا سیلک اسکرین، تا اچینگ، تا مهر، تا استنسیل، تا چاپ های دستی، خیلی زیادن. الان من حضور ذهن شاید نداشته باشم، شما به من کمک بکنین. خیلی تنوع چاپ زیاد هستش، برای همین دایره طرفداران تکنیک چاپ خیلی وسیعه. خب اینم از 20 تا تکنیک نقاشی که واقعا سعی کردم خیلی خلاصه و مفید و مختصر بهتون توضیح بدم. خیلی وقتا پیش میاد توی اینجور ویدیوها، چون خیلی تعدد تکنیک یا اسمها یا مدل‌ها یا حرف‌ها زیاد میشه، من ممکنه خطایی ازم سر بزنه، یه سری چیزا رو جابجا بگم، بالا پایین بگم. اگر ایرادی بود، کمی بود، کاستی بود، حتما داخل کامنت ها برای من بنویسین که اگر اشتباهی بود دوستان هم حتما بخونن و بتونن استفاده بکنن. امیدوارم شما هم یه چیز کلی در واقع از تکنیک‌ها دستتون اومده باشه که اگر خواستین نقاشی رو شروع بکنین تقریبا بدونین که گرایشتون به کدوم تکنیک بیشتره، بعد برین سمتش رو تحقیق کنین و خودتون رو توش بهتر بکنین. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگر دوست داشتین حتما لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.